با سلام، دینا هستم. امروز توی این ویدیو روی صحبت من به اون دسته از افرادیه که هنوز اجاره میکنین و به فکر خریدن خونه نیفتادین و یا شاید هنوز دارین بررسی میکنین که کدوم از این دوتا برای شما بهتره. من 6 مورد رو توی این ویدیو براتون اسم میارم که چرا و به چه دلیلی این مارکت الان شرایط بسیار مناسبیه برای کسایی که فکر خرید خونه دارن. مورد اول قیمت هاست که خب به طور عمومی همه میگن قیمت ها خیلی پایین اومده و البته که درسته، ولی دوست دارم که یه تحصیل کوچیکی راجع به این بکنم و اون اینه که اگر که از نظر کارشناسی به بازار مسکن نگاه بکنین، ما اعتقاد داریم که قیمت ها در طول سال 2005 تا حتی 2008 یک روند رشد کاذبی رو رفت و در واقع به جایی رسید که اصلا این قیمت ها واقعی نبودن و اتفاقی که در 3 سال گذشته افتاده اون اتفاق اینه که مارکت خودش رو تصحیح کرده، چیزی که در واقع به ناچار باید اتفاق می افتاد و در نتیجه قیمت ها الان به روند طبیعی خودش برگشته که راجع به باز همون هولوش قیمت های سال 2005 صحبت میکنم. ولی در هر صورت واقعیت اینه که برای خیلی از ما این مارکت الان قیمت ها رو به جایی برده که وارد این مارکت شدن رو برای ما خیلی آسان تر میکنه. اگر که به گردش یه چرخ و فلک نگاه بکنین، من همیشه میگم این چرخ و فلک اینقدر الان پایین اومده که بیشتر ما میتونیم الان سوار این به قول معروف محور بشیم. مورد دوم مورد بهره هاست که نقش خیلی بزرگی رو بازی میکنه. ما امروز تو امریکا راجع به بهره های بانکی، وام های 30 ساله فیکس با بهره 4% حرف میزنیم که جدا موقعیت طلاییه. این اتفاق با توأم شدن به اینه که قیمت ها پایینه و بهره ها پایینه، واقعا مثل این میمونه که دو لنگه این دروازه رو باز کردن و به شما میگن که از این دروازه بیاین و رد بشید. معمولا دولت امریکا برای اینه که بتونه بازار مسکن رو کنترل بکنه، در واقع با مسئله قیمت خونه ها و بهره ها یک بالانسی رو ایجاد میکنه. اونم به این شکل که هر وقت که قیمت ها خیلی بالا میرفت، بهره ها رو کمی پایین می آوردن که برای مصرف کننده به قول معروف قابل خرید باشه و اگر که قیمت ها پایین میمد، بهره ها رو بالا می بردن که ایجاد تورم نکنه. ولی الان در حال حاضر به خاطر اینه که مقدار خیلی زیادی خونه توی مارکته و باید این خونه ها فروش برن تا ما بتونیم به تعادل و به قول معروف ثبات اقتصادی برگردیم، دولت دست به این اقدام زده که بهره ها رو خیلی پایین نگه داشته. این اتفاق چجوری میفته؟ این موردم دوست دارم براتون بگم برای اون دسته از افرادی که شاید نمیدونن. بانک مرکزی معمولا یک وام مادری رو در اختیار بانک ها قرار میده که ما به عنوان مصرف کننده به اینا مراجعه میکنیم و این وام های مسکن رو از اونها میگیریم. الان معمولا دولت این وام مادر رو که بهش همون در واقع ریت پرایم میگن تا 3% حتی شاید 4% در اختیار بانک ها میذاشت و بانک ها دوباره روی اون 3-4% میگرفتن و همین بود که معمولا اوریج بهره در امریکا و قیمت ریت ها دورور 7-8% بود که البته مثلا در اوایل سال 80 میدونیم این بهره ها به 18% هم رسید. ولی علت این که الان میتونن این بهره ها رو با 4% ما بدن به خاطر اینکه در واقع بانک مرکزی و این وام اصلی رو که داره به بانک ها میده اینو تقریبا به طور رایگان در اختیار اونها گذاشته که بتونه تا حد امکان این نرخ بهره رو پایین نگه داره. این موقعیت خیلی استثنائیه. یعنی اگر هر کدوم از شما امروز اقدام به خریدن خونه بکنید و فکر بکنید که یک وام $200,000 یا $300,000 رو میگیرید، اون چه مسلمه مقدار پرداخت قسط شما در موقعی که یه وام 4% رو دارین خیلی فرق میکنه تا موقعی که یه وام 8% رو دارین، یعنی تقریبا نصفه. و همین میشه که خیلی از دوستانی که الان اجاره میکنن اگر بیان و اقدام بکنن و فقط به این نامبرها نگاه بکنن و ببینن اگر بخوان خونه ای را امروز بخرن، گاهی اوقات میبینین واقعا قسط بانکیتون از مقدار اجاره که الان دارین میدین شاید کمتر بشه که البته بستگی به این داره که چقدر پیش قسط میذارید. مورد سوم مورد مسئله خود پیش قسطه که من هر جا که صحبت میکنم میبینم خیلی از افراد هنوز نمیدونن. معمولا روند مارکتینگ بوده که شما 20% برای پیش قسط لازم داشتین، ولی الان وام هایی وجود داره که شما با 4% میتونید که در واقع بیاین و کوالیفای بشین و این وام های مسکن ازش استفاده بکنید. یعنی اگر ما راجع به یک قیمت اوریج $300,000 حرف میزنیم، شما با داشتن فقط
4% این که همون شاید 12 تا 15 هزار دلار باشه میتونید بیاید و به دنبال خونه مورد نظرتون بگردید. مورد چهارمی که بازم جزو ویژگی‌های این مارکته اونه که افرادی که این روزها خونه هاشون رو به علت شورت یا فورکلوزر از دست میدن، طبق سیستم اعتباری که در امریکا وجود داره متاسفانه هم به امتیاز اعتباریشون و هم به گزارش اعتباریشون یه لطمه میخوره که همون کردیت اسکور و کردیت ریپورته و اینها در واقع برای 3 گاهی اوقات تا 57 سال نسبت به اینی که شورت سیل، فورکلوزر و یا حتی بانکراپسی کرده باشن متاسفانه نمیتونن که به دنبال وام‌های بانکی برن و به اونها وام تعلق نمیگیره، پس اونها مجبور میشن که اجاره کنن. این مسئله امروز یک رشد کاذبی رو توی قسمت اجاره ها ایجاد کرده و همینطور باعث این شده که نرخ اجاره بالا رفته. و خب اگر شما امروز میتونین کوالیفای بشین و شرایط گرفتن وام رو دارین، چرا که نه و چرا توی این بازار به این گرونی اجاره هنوز مستاجر باشید. مورد پنجمی موردیه که معمولا همیشه بوده و بازم نمیدونم از اون اطلاع دارین یا نه. کسی که توی امریکا اجاره میکنه هیچ گونه تکس بنفیت و یا بخشودگی مالیاتی بهش تعلق نمیگیره، ولی برای تمام اون کسایی که الان صاحب خونه هستن و برای خونه هاشون مورگیج دارن و روی این مورگیج ها وام ها و بهرهایی رو دارن پرداخت میکنن، برای درصد اون بهره که دارن پرداخت میکنن در آخر سال بهشون مالیات در واقع بخشودگی مالیاتی یا مبلغی از این چیز رو به عنوان مبلغی از این وامی رو که دارن پرداخت میکنن رو به عنوان تکس دیداکتیبل بهشون برمیگردونن. اینم مبلغ کمی نیست، اگه دوست داشتین بیشتر راجعش صحبت میکنیم. مورد ششم هم بازی عامل عمومیه و فقط دلم میخواد بهتون یادآوری کنم که اگر شما الان فرض بفرمایید 20000 دلار توی یه حساب بانکی دارین و شاید دارین 2% براش بهره میگیرین، تصور کنین که این 20000 دلارتون رو در واقع به یک اینوستمنت و یه سرمایه گذاری 400000 دلاری تبدیل میکنین و در عرض 5 سال آینده اگر که من روی کاغذ و چارتایی که دارم بهتون نشون بدم میبینین که رشد 20000 دلار با یک بهره 2% توی حساب بانکی مبلغ خیلی ناچیزی میشه، در حالی که اون مثل این میمونه که یه قایق کوچیکی وارد یک کشتی بزرگ میشین و حالا این سرمایه 400000 دلاری شما حتی اگه یه رشد 4% هم بکنه، ما راجع به یه چیزی بوده 60 تا 70000 دلار رشد سرمایه شما صحبت میکنیم. در نتیجه دوستان اگر تا الان به فکر این موضوع نیفتادین، امیدوارم با دیدن این ویدیو یه مقداری به فکر این بیفتید و اقدام به این بکنید که ببینید چگونه میتونین واجد شرایط وام ها آیا واجد شرایط برای وام های مسکن فعلی هستید یا نه، و اینی که به دنبال یک ایجنتی بگردید و ریلتوری بگردید که توی این به قول من سفر هیجان انگیز به شما کمک کنه. اگر کمکی از دست من برمیاد، وبسایت من goldenbench.com یا نیمکت طلایی میتونید اونجا برید و روی نیمکت طلایی بشینید و به این خونه ها نگاه کنید یا که با شماره تلفن من و ایمیل من تماس بگیرید. روزگار خوش تا ویدیوی بعدی که در مورد اونهایی که چگونه شما میتونید واجد شرایط خرید خونه باشین صحبت میکنم. روزتون خوش.